صبا به لطف بگو آن غزال رعنا را که سر به کوه و بیابان تو داده ای ما را. شکر فروش که عمرش دراز باد چرا تفقدی نکند طوطی شکرخارا. غرور حسنت اجازت مگر نداد ای گل که پرسشی نکنی عندلیب شیدا را. همین حال خوب، همین هندوانه و انار، همین پاییز رنگ رنگ بهانه خوبی است. به یاد ما از سلام و احترام در خدمت همکاران، هموطنان بسیار عزیز و مهمانان گرامی و تبریک عرض می‌کنم به شما شب یلدا رو که فرصتی است برای شادمانی و در کنار هم بودن. حتی امشب علما نیستند و بلندگو دست من هرچند دوستان مشغول پذیرایی هم، ولی به هر حال فقط چند نکته رو خواستم عرض بکنم. این فرصت شب یلدا رو در خصوص اهمیت شادی و شادمانی و فرهنگ ایرانی و اسلامی ما برآید دست و کاری زنم که غصه سرآید. خلوت دل نیست جای صحبت ازداد، دل چو بیرون رود فرشته درآید. صحبت حکام ظلمت شب یلداست. هنرهای خیلی زیبا که الان اینجا میبینید خانمای ما، همکاران ما هنرنمایی کردن و این میز زیبا رو چیدن، 2 روز کامل وقت گذاشتن. میخوام که حسابی ازشون قدردانی بکنیم با ذکر نامشون و اسم هر کدومشون رو که میارم انصافا در خور توجه باشه اون دستی که میزنید براشون. اگر از عشق بپرسی که بگوید مجنون، با سرانگشت نشان نقشه لیلا بکشد. زندگی فرصت خوبی است برای دیدار، نگذاریم که دیدار به رویا بکشد. غذا، شهر یا کشور، اشیا و سلام. خب قاعده بازی رو هم که میدونید، اگر مشترک بود ما بعد حروف رو که بهتون گفتیم به محض اینکه شروع میکنیم فقط 30 ثانیه فرصت دارید بنویسین چون خیلی موارد کم هستش. اگر مشترک بود چیزی که نوشتین 5 امتیاز میذارین برای خودتون و اگر تک نوشته بودید که 10 امتیاز. در نهایت امتیازها جمع میشه. خب شروع میکنیم با بخارا و گل از نیشاپور با هم آرید و به مخروبه کابل بزنید. دختران قفس افتاده پامیر عزیز، گلی از باغ خراسان و 2 کاکل بزنید. جام از بلخ بیارید و شراب از شیراز، مستی هر 2 جهان را و تغزل بزنید. به خیر شب یلدا رسید، شب ظلمت نخیر، شب شیدا رسید. سخنت حافظا همه باشد دوا، دل رنجور ما به مداوا رسید. دوران سپهر شده فرخنده فال، زده انفال و دور به مسیحا رسید. نرسد دست سرو به بلندای شب، دم روشندلان به ثریا رسید. نشود جمع ما تهی از سور و سات، شب یلدا. کسی هم که این برنامه‌های ما رو ثبت میکنه همیشه آقا جعفر عزیز ما هستش. آقا جعفر بیاید جلوی که شما رو ببینن. شما همیشه عکس از ما میندازید، حالا دوستانمون با چشمانشون شما رو تشویق میکنن با دستاشون. بیشتر نیروهای مهربون، بازم آرام، هر چی بگید تمام این دوستان این آرامش، این
صفت آرام بودن هستش که اینقدر خوب از پس کارها برمیان و اینقدر خوب و به موقع همیشه کارهاشون رو انجام میدن. پس واقعا جانانه تشویقشون کنید. بازم به افتخارشون. آقا کدومتون رو بگم؟ آقا شانهیدر آماده است میخواد بیاد. بفرمایید آقا شانهیدر عزیز. خیلی خوش آمدی آقا شانهیدر. دست شما هم درد نکنه بابت همه زحمت‌هایی که میکشید. دوباره تشویقشون کنید. بلند. مرسی آقا شانهیدر. و آقا اقتدار عزیز، مرد فرهنگی ما که توی کتاب فروشی میشینن. از تو خراب نه دیگر دوست شناسم، نه دیگر جام شراب. خوش خرامان میروی ای جان جان بی من مرا، سر و خرامان منی در دل و جان بی من مرا. این جهان با تو خوش است، آن جهان با تو خوشه. این جهان بی من مباش، آن جهان بی من مرا. همه دار و ندارم یارم یارم یارم، من همه قلب و دل بیقرارم. که تو شدی همه دار و ندارم یارم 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 یارم. امشب عشق تو صبر و ثباتم میدهد، عطر تو وقت سحر از حسن نجاتم میدهد. یارب امشب برایم نم باران بریز، دو سه شب پرسه زدن توی خیابان بنویس. یارب امشب برایم نم باران بنویس. خوش خرامان میروی ای جان جان بی من مرا، سر و خرامان منی در دل و جان بی من مرا. این جهان با تو خوش است، آن جهان با تو خوشه. این جهان بی من مباش و آن جهان بی من مرا. از الان 1 2 3 شروع. بقیه هم میتونن توی ذهنشون حدس بزنن. آشپز که دوتا شد آش یا شور میشه یا بی نمک. به افتخارشون. به افتخارشون.
نداشتیم؟ بیاید دیگه. خانوما تشریف بیارید دیگه. مگه نمیخوایم بیان؟ خب بفرمایید دیگه. دانشجویانمون دارن میان. من از این به بعد مجبورم اسم ببرم چون میخوام همه خانوما شرکت بکنن، مخصوصا مسابقه بعدی رو که دیگه از اون مسابقه اول اسفامیلمون هم راحت تره. بیاین دیگه، من بهتون گفتم که خب یک، دو، سه، شروع. فقط سرعت عمل باید داشته باشید. نگین با من جایزه در کار نیست، فکر نکنید جایزه زیاده میدیم، باید جواب بدید. آقای نصیری بعد از اینا شما میایید. حالا که اینقدر زرنگی جواب میدید همه رو، یا آقای زاده و خانم همه رو دارن جواب میدن از اونجا، باید بیان. خب تموم شد. نتونید حرف بزنید؟ نتونستم. شما حرف زدید؟ آفتاب لگن 7 دست، شام و نهار هیچی. آقا میخوایی نشنیده بودیم که ببین، یعنی وقتی که به جور کردن مقدمات یک کاری خیلی افراط میشه ولی خود کار رو به درستی انجام نمیدن، میگن آفتاب لگن 7 دست، شام و نهار هیچی. ولی خب یه چیزی یاد گرفتید امشب دیگه، درسته؟ خب به افتخارشون میخواین یه چیز دیگه انجام بدن؟ یک، دو، سه، شروع. آفرین، آفرین. از کوزه همان که در روز، از کوزه همان برون تراورد که در روز. به افتخارشون این رو متوجه شدن. معنیش رو هم میدونی؟ معنی ضرب المثل رو؟ آفرین، آفرین، به افتخارشون. بفرمایید. خب برای دیگه کسی نمیخواد بیاد؟ خیلی خوب. حالا چند نفر از خانوما، از خانومای همکارمون، خانم نصیری، خانم ناصری، خانم زیدی، اینقدر راحته این قسمت، اینقدر راحته. خانم علوشه، خانم آیت اللهی، دیدمتون خانم آیت اللهی، پاشین بیاین، فکر نکنیم ما زدیم نمیشناسن. خانم عبدالملکی، خانم رجبپور، راحت ها، بیاین بیاین، من میرسیم. فقط خانوما میخوام بیان، پرچم خانوما بالا. من اصلا از بچگی تقلب میرسوندم، من دست خودم نیست.
مسابقهش. بیاین همتون بالا. خانم انوشه تشریف بیارید. خب خانم ناصری خیلی ناراحت میشم، راست میگه. تشریف بیارید. موزیک به افتخارشون پخش بشه. عکس نه براشون موسیقی فقط پخش کنید که تشریف بیارید. خانم ناصری بفرمایید. خیلی راحته، بلدین، مطمئنم از خطش برمید. تشریف بیارید. خانم میرآبادی، خانم صادق زاده تشریف بیارید. خیلی راحته. آره نه من مطمئنم میتونید. اصلا همه میتونن. اگر میکروفون بیسیم داشتی میآوردم اونجا که همه انجام بدن. همتون بلدید. بیاین دیگه. خانمای نه تقریبا همدوره‌ای خودم رو من فقط فعلا دعوت میکنم. تشریف بیارید. فقط جوونا، ما با سن و سال‌ها رو کار نداریم. فقط هم سن و سالای خودم. زیر 18 تشریف بیارید. تشریف بیارید. خیلی راحته. پشیمون میشین. نفر بعدی خانم زیدی. خانم زیدی من کمک میکنم. مطمئنم بلدی. بیا. خانم میرآبادی خوشو بیا. همه رو دعوت میکنی پاشین بیاد. به افتخارشون. پاشین بیاد. خانم انوشه، خانم عبدالملکی منتظرید. بلدی بیا. میرسونید. دخترها نه آخه این مربوط زمان ماست. خانم مصطفی نه بلدی. بیا میگم کنار دستیتون بیان. بلدی. خانم روانی، خانم صادق زاده بلدی. خانم معلم تشریف بیاری. بذارید ترس بچه ها بریزه. کنارشون بریزید. ما منتظریم. آخه اینقدر راحته. الان بقیه میگن کاش ما میرم. خب این مسابقه مربوط میشه به زمان مدرسه ما. میخوایم ببینیم که حافظه خانم‌ها چقدر یاریشون میکنه. So I'm here to explain a little bit about YALDA night, but before we get to that point, I want to share a memory with you. So about like 2 months ago, I went to the university to do some paperwork to collect my mark sheet from the department, and my father accompanied me there. And we went there and I saw one of my best friends on the campus of the university. میزبانی کردن و با اسپانسرهایی که پیدا کردن تونستن در هتل شانگریلا یک برنامه خیلی خوبی رو به مدت چند روز برگزار بکنن. البته ظرفیت پذیرش دوستان محدود بود، یک تعداد
کمی از همکاران سفارت برای روزنامه فرهنگی در برنامه ایشون شرکت کردن که برنامه بسیار دیدنی و جذابی بود و با همکاری خانم مونا غذاهای بسیار بسیار خوشمزه و با تزیینات بسیار عالی رو ارائه کردن به جمعی از به هر حال مهمانان هندی و خارجی، جمعی از دیپلمات‌های سفارتخانه‌های مختلف حضور داشتن. And it's nice that you celebrate with your people of your own family and your close people. So I'm very honored to be here. And the Iranian Food Festival was an excellent experience. I personally love Iranian food. And it was a pleasure working with your office. Alison, بیا این دوتا صندلی رو ببر پیش بابا. خب عزیزان، ما برنامه ها هنوز تموم نشده. ما همیشه فقط میخوایم تا شامو میارن انگار اتمام برنامه ها باید اعلام بشه، اما شب یلدا فرق میکنه با مراسم دیگه. پس ما ایشالله شما شام رو میل میکنید و 2 تا مسابقه دیگه داریم برای جوونا، دختر خانمایی که اون عقب نشستن، آقا پسرایی که این وسط پخش هستن. ما برای این 2 گروه هم جایزه تهیه کردیم، گولتون بزنیم با جایزه که حتما شرکت بکنید و هم برای دختر خانوم ها. پس شامتون رو میل کنید، یه خورده فسفر به مغزتون برسونید تا بتونید بعد از شام تشریف بیارید برای اجرای این مسابقه. آقای عرفان ما میخوایم یه موزیک ملایم اگر شده برای هنگام شامشون پخش باشه و یه دست افتخار خودتون بزنید. فعلا موقتا خداحافظی میکنیم تا شام میل کنید، دوباره در خدمتتون هستیم. فعلا خداحافظ. Ha ha ha.